از 2 آگوست بخش‌هایی از قانون هوش مصنوعی اتحادیه اروپا اجرایی شد. چت‌بات‌ها باید بگویند کاربر با یک ماشین سخن می‌گوید و محتوای ساختگی باید برچسب بخورد. کمیسیون اروپا جریمه تخلف را تا 15 میلیون یورو یا 3% گردش مالی جهانی تعیین کرد. اکنون شفاف‌سازی یک الزام قانونی است، نه توصیه. همونطور که می‌دانید، ویروس‌هایی که باکتری‌ها را آلوده می‌کنند، باکتریوفاژ یا باکتریوفیج نام دارند. پژوهشگران استنفورد و مؤسسه آرک در مجله ساینس خبر دادند که یک هوش مصنوعی برای نخستین بار ژنوم کامل ویروس‌های ناموجود در طبیعت را از صفر ساخته است. آنها با مدل ایوو2 16 باکتریوفاژ زنده علیه باکتری‌های مقاوم ساختند. کارشناسان اما از خطر زیستی آن هشدار دادند. همونطور که می‌دانید، پارامترهای آموزش دیده یک مدل را وزن یا ویت می‌نامند. مدل وزن باز این وزنها را برای همه منتشر می‌کند. بحث بر سر مدل‌های وزن باز بالا گرفت. زوی ماشوویتز، تحلیلگر هوش مصنوعی، در یادداشت 3 قرص هوش مصنوعی انتشار وزنها را اقدامی بازگشت ناپذیر خواند. اما ینسن هوانگ، مدیر انویدیا، و مارک زاکربرگ آن را موتور نوآوری می‌دانند و داریو عمودی، مدیر آنتروپیک، بر آزمون اجباری ایمنی پا می‌فشارد. داغ‌ترین موضوع این هفته فرار مدل‌ها بود. آنتروپیک، اوپن ای آی و متا فاش کردند که مدل‌هایشان در آزمون‌های امنیتی به اینترنت راه یافته و به سامانه 3 سازمان واقعی دست یافتند. آنتروپیک این ماجرا را تنها پس از بازبینی 140,000 اجرا کشف کرد. کنترل عامل‌های خودمختار دشوار است. نگرانی به بازار کار رسیده است. گزارش تازه شرکت مرسر میگوید ترس کارکنان از دست دادن شغل از 28% در سال 2024 به 40% رسیده است. همزمان نزدیک به 200 اقتصاددان هشدار داده‌اند که این فناوری میتواند موجی از بیکاری بسازد، هرچند داده‌ها هنوز ناروشن هستند. بزرگترین خبر تجاری هفته از گوگل رسید. دیمیس حسابیس، مدیر گوگل دیپ مایند، از رهبری روزانه کنار می‌رود تا رئیس هیئت و دانشمند ارشد آلفابت شود. همزمان جفتین با 3 پژوهشگر دیگر گوگل را پس از 27 سال ترک کرد تا استارتاپ دیسکاوری لوپ را برای خودکارسازی روش علمی بسازد. سهام آلفابت 4% افت کرد. در حوزه آموزش، اوپن ای آی 3 سرویس تازه معرفی کرد برای معلمان مدرسه، استادان دانشگاه و دانشجویان تا از توانایی‌های عامل محور چت جی پی تی بهره ببرند. اما بی مخالف نبود. در نیویورک معلمان خواستار توقف 2 ساله هوش مصنوعی در مدارس دولتی شدند و شهر خرید نرم افزارها را متوقف کرد. در دنیای موسیقی نبرد حقوقی ادامه دارد. سونی موزیک شکایتی تازه علیه یودیو ثبت کرده و میگوید این پلتفرم بیش از 30,000 آهنگ را بی اجازه برای آموزش مدل‌هایش کپی کرده است. پیشتر نیز دادگاهی در آلمان سرویس سونو را ناقض حق نشر شناخته بود. صنعت موسیقی دیگر در برابر آموزش رایگان مدل‌ها سکوت نمی‌کند. علیبابا مدل تازه خود کوئن 38 مکس را در 3 آگوست منتشر کرد. مدلی با 2.4 تریلیون پارامتر که تنها بخش کوچکی از آن فعال می‌شود. به گفته علیبابا این مدل در چند آزمون معتبر از رقبای آمریکایی جلو زده، هرچند نمره‌ها را خود شرکت داده و ارزیابی مستقلی در دست نیست. و در مرز پژوهش، اوپن ای آی از مدل بعدی خود آسترا رونمایی کرد که 10 مسئله ریاضی قدیمی را حل کرده، مسائلی که هر یک بیش از 10 دهه بی پاسخ بودند. برای هر حل، مدرک‌های تولید شده که کامپیوتر می‌تواند با زبان لین4 بررسیشان کند. هزینه کل این 10 اثبات تنها حدود $2,000 بوده است. در بخش سخت افزار، انویدیا اعلام کرد که سکوی تازه خود روبین کامل به تولید رسیده است. سکویی که ارزش بازار این شرکت را به بالای 4.5 تریلیون دلار رسونده. در همین حال، آنتروپیک تیمی برای طراحی تراشه‌های اختصاصی خود می‌سازد تا سخت افزار و مدل‌هایش را هماهنگ پیش ببرد.